بیت کوین $20,000 یا $200,000. قیمت بیت کوین به پایین‌ترین سطح خودش تو ماه دسامبر رسید. قیمتش تو این ماه 14.5% از بالاترین نقطه خودش کاهش داشت و این هفته به زیر $92,500 سقوط کرد. بیت کوین به پایین‌ترین قیمتش از اواخر ماه نوامبر رسید و خب امیدا واسه یه رالی کریسمس که معمولاً تو دوره‌های تعطیلات سال‌های پیش که از اوج چرخه بازار منجر به رشد قیمتی چشمگیر میشد کاهش پیدا کرده. بیت کوین 23 دسامبر به $92,442 کاهش پیدا کرد که پایین‌ترین قیمت تو 4 هفته گذشته بودش. این مقدار 14.5 حدود 14.5% پایین‌تر از بالاترین قیمت تاریخیش یعنی $108,000 توی 17 دسامبر بود. قیمت بیت کوین به طور موقت به $95,000 برگشت، اما تو معاملات اولیه 24 دسامبر مجددا اومد واسه $94,000 و همچنان تو طول هفته گذشته دوباره بیش از 11% کاهش رو نشون میده. خب طبیعی هم هست و مربوط میشه به فشار فروش سرمایه گذاران که بعد از صعود اخیر برای کسب سود اقدام به فروش دارایی‌هاشون کردن و طبیعتاً منجر به افزایش عرضه و کاهش قیمت شده. حتما تا آخر ویدیو همراه من باش تا با هم ببینیم با توجه به مسائل بنیادین، تکنیکال و پترن ها و الگوهای جدید و قدیمی مربوط به بیت کوین تو سال 2025 آیا بیت کوین 20,000 تایی رو شاهدش خواهیم بود یا 200,000 تایی رو، یا شاید هم هر دوتاش. بازارهای رمزارزها تو طول فصل تعطیلات معمولاً تو بازارهای سعودی عملکرد خوبی داشتن، اما عملکرد ضعیف بیت کوین تو دسامبر امسال امید به رالی کریسمس رو که معمولاً در 5 روز آخر معاملاتی دسامبر تا 2 روز اول معاملاتی ژانویه هستش رو از بین برده تقریباً. میستر کریپتو یکی از معامله‌گرها و تحلیلگرهای دنیای کریپتو است که باهاش آشنایی دارید. عملکرد بیت کوین تو سالهای گذشته رو مقایسه کرده و نشون داد که تو سالهای 2016 و 2020 یعنی سالهایی که پیش از اوج چرخه‌های بازار بودن، رالی‌های بزرگ بین کریسمس و سال نو به وجود اومده. مطالعه از کوین گکو که تو 13 دسامبر منتشر شدش نشون داد که از سال 2014 تا 2023 بازار رمزارزها در 8 از 10 سال بعد از کریسمس شاهد رالی کریسمس بودن و ارزش کل بازار رمزارزها بین 0.7% تا 11.8% تو بازه زمانی یک هفته‌ای از 27 دسامبر تا 2 ژانویه افزایش داشته. تو بازار کریپتوکارنسی بررسی‌های تاریخی نشون میده که بازارهای رمزارز در سالهای 2016 و 2020 یعنی پیش از اوج چرخه‌های سعودی افزایش قیمت قابل توجهی تو این بازه زمانی تجربه کرده. اما سال 2021 استثنا بود و بعد از اوج چرخه تو سال 2021 رالی کریسمس اتفاق نیفتاد. خب چون بیت کوین، اینو دقت کنید، بیت کوین تا روز کریسمس حدود 26% از بالاترین قیمت خودش یعنی $69,000 کاهش پیدا کرده بود و این روند نزولی هم البته خب تو سال 2022 ادامه داشت. حالا هم به دلیل عملکرد ضعیف بیت کوین همونجور که گفتیم در دسامبر امیدها به وقوع این پدیده یعنی همون رالی کریسمس هستش، تو سال جاری خب کاهش خیلی زیادی پیدا کرده. بچه حالا هم مثل سال 2021 که سال اوج چرخه بود، سال 2025 هم انتظار میره اوج چرخه کنونی باشه مطابق با الگوی 4 ساله‌ای که از آغاز بیت کوین مشاهده شده. در رابطه با این الگوی 4 ساله اینجا به چرخه‌های 4 ساله بازار بیت کوین یه اشاره مختصر میکنم. بیت کوین از زمان پیدایش معمولاً با چرخه‌های 4 ساله‌ای رو
تجربه کرده که شامل یک روند صعودی بول مارکت، نزولی بیر مارکت و تثبیت میشه. با توجه به این الگوها انتظار میره سال 2025 اوج بعدی چرخه بازار بیت کوین باشه. اینجا باید به دو عامل کلیدی تاثیرگذار بر قیمت اشاره کنم. یه موضوع که جالبه و شاید زیاد نشنیده باشید ازش، قراردادهای آپشن یا همون آپشن کانترکتس هستن. قراردادهای آپشن به سرمایه‌گذارا اجازه میدن بیت کوین یا هر دارایی دیگه‌ای رو تو آینده با قیمتی از پیش تعیین شده بخرن یا بفروشن. این معمولا واسه مدیریت ریسک و سفته بازی استفاده میشه. حالا اصلا چرا قراردادهای آپشن مهمن؟ مربوط میشه به سررسید آپشن ها. تو 27 دسامبر 2024 حدود 18 میلیارد دلار قرارداد آپشن بیت کوین و اتر منقضی میشن. زمانی که این قراردادها منقضی بشن، اون موقع سرمایه‌گذارا باید موقعیت خودشون رو تصفیه کنن یا خب قراردادهای جدیدی بیان و باز کنن. تأثیر بر قیمتش هم اینجا به این شکل میشه که اگه بخش عمده‌ای از قراردادها روی قیمت‌های خاصی متمرکز باشه، مثلا $95,000، تریدرها ممکنه قیمت رو به سمت این سطوح هدایت کنن، پدیده‌ای که به اون مکس پین گفته میشه، که در این صورت با توجه به اون قیمتی که روش متمرکز میشن میتونیم حرکت صعودی یا نزولی داشته باشیم. تو گذشته هم سررسید آپشن‌های بزرگ باعث تغییرات ناگهانی تو قیمت بیت کوین شده. به عنوان مثال در ژانویه 2021 سررسید آپشن‌ها باعث شد قیمت بیت کوین از $35,000 به $32,000 بریزه. یا تو سپتامبر 2023 انقضای قراردادها باعث شد بیت کوین به طور موقت از سطح $27,000 عبور کنه. خب حالا بیایم تاثیر قراردادهای آپشن رو قیمت بیت کوین رو بگیم و بعدش آپشن هایی که همین الان بسته شده رو چک کنیم تا بعدش متوجهشون بشیم. خب قراردادهای آپشن میتونن به روش‌های مختلف رو قیمت بیت کوین تاثیر بذارن. اولی انقضای قراردادها و مکس پین هستش. این نظریه میگه که قیمت بیت کوین در زمان انقضای آپشن ها تمایل داره به سطحی نزدیک بشه که بیشترین ضرر رو برای دارندگان قراردادها ایجاد کنه و همونجور که گفتیم در روز انقضا بسیاری از قراردادهای خرید و فروش بی‌ارزش میشن که این میتونه بر قیمت فشار وارد کنه. دومی افزایش نوسانات هستش. انقضای آپشن ها بیشتر وقتا باعث افزایش حجم معاملات و نوسانات قیمت میتونه شه، چون سرمایه‌گذارا برای جلوگیری از زیان یا بهره برداری از فرصت‌ها طبیعتاً خب موقعیتاشون رو تغییر میدن. سومین سفته بازی وجود قراردادهای آپشن با قیمت‌های بالا یا پایین میتونه انتظارات تریدرها رو تغییر بده و اگه تعداد زیادی قرارداد خرید با قیمت $100,000 وجود داشته باشه، ممکن تریدرها انتظار افزایش قیمت داشته باشن. و چهارمی تاثیر موقعیت‌های هجینگ هستش. تریدرهایی که آپشن ها رو میفروشن ممکنه مجبور شن دارایی‌های پایه مثل بیت کوین رو برای مدیریت ریسک خودشون خریداری کنن یا بفروشن که این میتونه تقاضا و عرضه رو تغییر بده. خب حالا سطوح قیمتی قراردادهای آپشنی رو که در حال حاضر هستش رو بگم. یه چیزی هم هستش، چون این قراردادها در قیمت‌های مختلف و با تاریخ‌های انقضای متفاوت معامله میشن، مقداری بالا پایین داره و لحظه‌ای هستش. خب برخی داده‌های موجود رو با هم بریم بررسی کنیم. بین 90,000 تا $95,000 $4.6 میلیارد آپشن خرید در مقابل $1.1 میلیارد آپشن فروش بسته شده با نتیجه خالص $3.6 میلیارد به نفع قراردادهای خرید. بین 95,000 تا $100,000 $5.6 میلیارد آپشن خرید در مقابل $520 میلیون
آپشن فروش بسته شده با نتیجه خالص 5.1 میلیارد دلار به نفع قراردادهای خرید بازم. و بین 100,000 تا 105,000 دلار 7.12 میلیارد دلار آپشن خرید بسته شده در مقابل 240 میلیون دلار آپشن فروش با نتیجه خالص 6.9 میلیارد دلار به نفع دوباره قراردادهای خرید. و در نهایت بین 105,000 تا 112,000 دلار 8.13 میلیارد دلار آپشن خرید بسته شده در مقابل 120 میلیون دلار آپشن فروش با نتیجه خالص 8 میلیارد دلار به نفع گفتید چی؟ بله، بازم قراردادهای خرید. خب این ارقام نشون میده که حجم قابل توجهی از قراردادهای آپشن در سطوح قیمتی بالاتر از قیمت فعلی بیت کوین قرار دارن که خب میتونه نشون دهنده انتظارات سعودی تریدرها و معامله‌گران و هولدرها باشه. واسه درک بهتر تاثیر آپشن ها، تریدرها باید به حجم معاملات، قیمت اعمال قراردادها و تاریخ انقضای اونا توجه داشته باشن و ابزارهای تحلیلی مثل دربیت آپشنز فلو، سایت دربیت و اسکیو آنالیتیکس میتونن اطلاعات دقیقی در مورد قراردادهای آپشن ارائه بدن. و دومین عامل کلیدی از اون دوتا عامل کلیدی که میخواستم براتون بگم اینه که حس عمومی اجتماعی درباره بیت کوین در 22 دسامبر به پایین ترین سطح خودش تو سال جاری رسید که این میتونه نشون دهنده بازگشت قیمتی در آینده نزدیک باشه. یه چیزی رو هم همیشه بهش دقت کنید واسه افرادی که تریدر هستن و چه حتی هولدر دراز مدت، اونم اخبار و اتفاقات دولتی و رسمی هست که به وجود میاد، یعنی همون حس اجتماعی پیرامون بیت کوین. پس دومین موضوع حس اجتماعی یا همون سنتیمنت آنالایسیس هستش که میتونه مثبت، منفی یا خنثی باشه. حالا چند تا مثال رو بگم. مثلا اکتبر 2021 رکورد قیمتی بیت کوین رو داشتیم. دلیلش چی بود؟ راه اندازی اولین ETF بیت کوین تو آمریکا، یعنی پروشرز بیت کوین ETF که باعث افزایش احساس خوشبینی در بازار شد و قیمت بیت کوین به بالاترین سطح خودش اون موقع یعنی 69,000 دلار رسید. یا اعلام پذیرش بیت کوین توسط پیپل تو سال 2020. یا از اون طرف مثلا سقوط قیمت در مارس 2020 که آغاز همهگیری کرونا بود و باعث فروش گسترده دارایی‌ها شد و قیمت بیت از حدود 10,000 تا به کمتر از 4,000 دلار کاهش پیدا کرد. یا چین وقتی که اعلام کرد استخراج و معاملات بیت کوین غیرقانونیه و قیمت بیت کوین به سرعت از 65,000 تا به حدود 30,000 دلار کاهش پیدا کرد. پس دقت کنید حس مثبت و منفی طبیعتاً تاثیر عمده‌ای رو قیمت بیت کوین داره و اینجا حالا اینها خب واضحات بود، اما چیزی که اینجا مهمه این به عنوان شاخص مهمی واسه درک رفتار به خصوص سرمایه‌گذاران بزرگ یا هم نهنگا عمل میکنه و اینجا نهنگا اغلب از همین احساسات عمومی استفاده میکنن و تو شرایطی که حس عمومی منفی هستش ممکنه نهنگا دارایی‌های بیشتری رو بخرن و با افزایش قیمت سود کسب کنن. دقیقاً اتفاقی که واسه دوج کوین همین چند روز پیش اتفاق افتاد و نهنگا تو ریزش خرید بالایی رو انجام دادن. بچه‌ها بهتون چند تا ابزار و پلتفرم معرفی میکنم که واسه درک حس بازار میتونه خیلی کمکتون کنه. ابزارهایی مثل فیر اند گرید ایندکس یا تحلیل داده‌های اجتماعی تو پلتفرم‌های مثل لونار کراش و سانتیمنت رو حتما بررسی کنین. در مورد تحلیل‌های تکنیکال
بیت کوین در حال حاضر زیر سطح مقاومت 97,000 تا معامله میشه. بسته شدن کندل روزانه بالاتر از این سطح میتونه نشون دهنده آغاز روند صعودی کوتاه مدت باشه، در حالی که شکست قیمت 95 تا خب ممکنه کاهش بیشتر قیمت رو تا سطح 92 تا تسریع کنه. تحلیلگران صرافی بیت فینکس پیش بینی میکنن که قیمت بیت کوین تا ژوئن 2025 در بهترین حالت به $200,000 میرسه و کاهش‌های قیمت تو سال آینده به دلیل تقاضای قوی از سوی نهادها کوتاه مدت هستش. به عنوان مثال آلان سانتانا، تحلیلگر معروف، میگه که بیت کوین میتونه تا اوایل 2025 به محدوده 155,000 تا 200,000 تا برسه. برخی تحلیلگران هم پیش بینی میکنن که قیمت بیت کوین تا ژانویه 2025 به $110,000 و بعدش به $132,000 میرسه با توجه به افزایش عرضه پول و پذیرش بیشتر بیت کوین. راستی اینجا یه عامل کلیدی دیگه هم واسه 2025 هستش که باید اضافه کنم در حقیقت، و در اصل میشه 3 عامل کلیدی و اونم هاوینگ هستش. در مورد هاوینگ باید به یه نکته طلایی توجه کنیم و اون هم به مدت زمانیه که از اون هاوینگ میگذره تا رشد خوبی رو ثبت کنه. دقت کنید که تاثیر هاوینگ رو قیمت بیت کوین بلافاصله بعد از وقوع هاوینگ ظاهر نشده معمولا، بلکه تو اکثر موارد قیمت بیت کوین ماه‌ها بعد از هاوینگ به اوج خودش رسیده. یعنی سرمایه‌گذارا باید نگاهی بلند مدتی به تاثیر هاوینگی که تو همین 19 آوریل 2024 افتاد داشته باشن. به عنوان مثال تو سال 2016 و یه هفته بعد از هاوینگ اول تغییرات زیادی تو قیمت بیت کوین رقم نخورد. تو اون زمان قیمت بیت کوین $650 بود بچه‌ها و یه هفته بعدش به همش $675 افزایش پیدا کرد که خب تغییر چشمگیری نبودش. اما بیش از یک سال بعدش یعنی تو سال 2017 مقدار بیت کوین به بالاترین مقدار تاریخیش یعنی $20,000 رسید. حالا مشابه همین الگو رو هم میتونیم برای همه هاوینگ هایی که اتفاق افتاده ببینیم. با نگاهی به تاریخچه های هاوینگ قبلی میتونیم روندهایی رو تو تغییرات قیمت بیت کوین ببینیم. ببینید دوستان، بین هاوینگ اول و دوم قیمت بیت کوین از حدود $12 به بیش از $1,000 رسید که افزایش بیش از 8,000% رو نشون میده. بین هاوینگ دوم و سوم قیمت از حدود $650 به نزدیک $20,000 رسید که حاکی از افزایش قیمت تقریباً 3,000% شه. در هاوینگ سوم قیمت بیت کوین با افزایش حدود 750% از 9,000 تا به نزدیک $70,000 رسیدش. آمار هاوینگ چهارم هم که هنوز نهایی نشده و سخته که بتونیم روند مشخصی رو ازش استنباط کنیم، اما با توجه به این داده ها به نظر میرسه که درصد افزایش قیمت بیت کوین بعد از هر هاوینگ حدود 3.5 تا 3.9 برابر کمتر از هاوینگ قبلی بوده. حالا اگه این روند رو برای هاوینگ 2028 هم در نظر بگیریم ممکنه شاهد رشدی در حدود 200% از کمترین قیمت بیت کوین تا زمان هاوینگ بعدی رو باشیم. البته این صرفاً از نظر هاوینگ هستش و موضوع مهمی دیگه‌ای که باعث رشد خیلی بیشتری بیت کوین تو 2025 میتونه بشه خب مسائل مربوط به قانونی شدنش هست. حتی شروع پروسه قانونی شدنش از جمله اعلام ETF های مربوط به بیت کوین یا ریپل و غیره و حتی صرفاً اعلام اخبار مربوط به شروع پروسه قانونی کردنش از مقامات رسمی آمریکایی بسیار مهم و گیم چنجره و همونجور که میدونید با اومدن ترامپ انتظار داریم خب این روند شروع شه. بعد از این منجر میشه به اینستیتوشنال آداپشن یا همون پذیرش بیشتر و بیشتر بیت کوین در نهایت، و این افزایش
پذیرش بیت کوین توسط نهادهای مالی، تجاری و تکنولوژی مثل مایکروسافت و گوگل که اتفاقا به تازگی دارن بررسی میکنن که ببینن بیت کوین رو بپذیرن یا نه. همه اینا باعث میشه فشار تقاضای خیلی قوی رو ایجاد کنه و خب به افزایش قیمت منجر میشه. بنابراین میشه اینو در نظر گرفت که بازارهای کریپتو در اوایل سال 2025 با نوسانات شدیدی مواجه بشن که بر قیمت بیت کوین به تبع بعدش هم و در آخر هم باید مطلب مهمی رو بهش بپردازیم. اونم اینه که همونطور که تحلیلگران معروف از افزایش قیمت بیت کوین تو 2025 گفتن، تعدادی هم از تحلیلگرای معروف هستش که از ریزش شدید بیت کوین به خصوص توی 3 ماهه اول 2025 گفتن. به عنوان مثال علی مارتینز، تحلیلگر تکنیکال مشهور ارزهای دیجیتال، هشدار داده که بیت کوین ممکنه در صورت از دست دادن محدوده حمایتی کلیدی بیش از 24% سقوط کنه. علی مارتینز با استفاده از مدل خروجی خرج نشده تراکنش، یعنی همون UTXO، منطقه حمایتی مهم رو بین 97041 تا 93806 دلار تعیین کرده و معتقد شکست این سطح میتونه به سقوط تا 70085 دلار منجر بشه. همینطور با اشاره به معیار توزیع هزینه پایه، اهمیت حفظ سطح 99000 تا 97000 دلار رو متذکر شده. تو زمان نگارش این خبر بیت کوین با 2% کاهش در 24 ساعت گذشته تو قیمت 93235 دلار معامله می شده. حالا دومین شخص رو بهتون میگم. هنریک زبرگ، اقتصاددان مشهور، علیرغم سقوط 10% اخیر بیت کوین بازم به صعود این ارز دیجیتال خوشبینه. بله درست شنیدید، میگه صعود میکنه اما یه همهایی داره. تو شبکه اجتماعی X یا همون توییتر سابق به حدود 170,000 فالوورش گفت که بیت کوین پتانسیل شکستن رکورد تاریخی 108,200 دلاری رو داره. با این حال زبرگ هشدار داد که بعد از رسیدن به قله احتمال سقوط قیمت تا حدود 16,000 دلار وجود داره. این همون عمایی هست که گفتم. به علاوه اینم میگه که آلت کوین ها تو آستانه رالی بزرگ قدرتمند قرار دارن، اما کلا انگار حرفاش اما زیاد داره. اما این مرحله صعودی که با خوشبینی شدید همراه خواهد بودش تنها چند هفته دوام داره و بعد از اون بازار نزولی عمیقی آغاز میشه. و مورد سوم به هشدار نشریه معروف مالی درباره احتمال سقوط شدید قیمت بیت کوین به 20,000 دلار هست رو اشاره میکنم. میگه که تحلیل‌ها نشون میدن که همبستگی قیمت بیت کوین با عرضه پول جهانی تو سطح M2. بچه‌ها M2 یه طبقه بندی پولی هست و طبقه بندی پولی گسترده تری نسبت به M1 داره، چون شامل دارایی هایی هست که نقشه‌بندی بالایی دارن اما نقدی نیستن. خب همونجور که میگفتم بیت کوین با عرضه پول جهانی در سطح M2 ممکن هست به اصلاح قیمت شدید منجر بشه. نشر تحلیلی مطرح کوبیسی لتر پیش بینی کرده که بیت کوین میتونه تا 20,000 دلار سقوط کنه که کاهشی 80% از ارزش فعلیش حساب میشه. این روند با کاهش اخیر عرضه پول جهانی از 108.5 تریلیون دلار در ماه اکتبر به 104.4 تریلیون دلار تو دسامبر همخونی داره. با این حال این دیدگاه کوبیسی لتر با مخالفت شدید خب بسیاری از کاربران و فعالان ارزهای دیجیتال تو شبکه اجتماعی X مواجه شده و همچنین برخی تحلیلگران معتقدند که با ورود سرمایه‌گذارهای نهادی و صندوق‌های قابل معامله بورسی ETF ها دیگه همبستگی بیت کوین با M2 همچین شاخص مهمی نیستش.
خب دوستان، با توجه به تحلیل‌ها و پیش‌بینی‌های موجودی که براتون گفتم، نتیجه گیری مهمی به وجود میاد و اونم اینه که باید به 3 ماهه اول 2025 خیلی دقت داشته باشیم و ممکنه بیت کوین بیاد تا کف، بیاد تا حدود 20,000 تا یا رنج 30,000 الی 50,000 که اینو تو اون شرایط جدید باید تحلیل کرد و بعدش از مارس یا بعدترش شروع کنه به بالا رفتن. پس حواستون تو ژانویه، فوریه و مارس خیلی جمع باشه و احتمالا در صورت ریزش از فوریه نشونه‌هاش رو کاملا میبینید. بنابراین یا تا چند ماه آینده وارد بازار سرمایه گذاری نشید. ترید کردن رو نمیگم اون که بحثش کاملا متفاوته. دارم از وارد نشدن به حالت سرمایه گذاری واسه چند ماه تا چندین سال میگم. یا اگه هم میخواید تو همین روزهای آخر دسامبر یا اوایل ژانویه وارد شید، حتما پله‌ای وارد شید و اون مقدار دارایی که میخواید بیارید تو این بازار 3 الی 4 قسمتش کنید و تو این بازه دسامبر تا ژانویه 1/4 الی 1/3 رو بیارید. در مورد مدیریت ریسک و آوردن حد اکثر 20 الی 25% از مقدار سرمایه گذاریتون هم یا اون دارایی که در گردشتون هم که هست قطعا حواستون هستش. خب دوستان، با توجه به پیچیدگی و نوسانات بازار رمزارزها همیشه به روز بودن با آخرین اخبار و تحلیل‌ها و همینطور استفاده از منابع معتبر برای تصمیم‌گیری‌های سرمایه‌گذاری ضروری هستش. پس اگه میخواید دقیق‌ترین و معتبرترین تحلیل‌ها، اخبارها و موضوعات دنیای کریپتو رو از دست ندید، یادتون باشه ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا چیزی رو از دست ندید.